شاهین اصلا هویج پلو دوست نداشت. همسرمو میگم کلا غذایی که یه ذره طعم شیرینی بده رو دوست نداره. نه اینکه دوست نداشته باشه، اصلا نمیتونه بخوره. تا وقتی که من این هویج پلو رو براش درست کردم، باورتون نمیشه غذایی که میگفتم 3 روز میمونه رو تو یه وعده تمام کرد. الان دیگه حداقل ماهی 1-2 بار میگه برام هویج پلو درست کن. واسه این هویج پلو جذاب من اول پیازا رو سرخ میکنم. یکم که سرخ شد هویجایی که با رنده متوسط رنده کردم و میریزم توش و حسابی سرخشون میکنم. بعدش مرغا رو اضافه میکنم. من این بار از بال و کتف استفاده کردم، شما میتونید از رون یا سینه هم استفاده کنید. مرغامون که تفت خوردن ادویه ها رو هم یکم تفت میدم و با مواد قاطی میکنم. برنج هویج پلو رو من به روش کته درست میکنم. برنج رو یکم با کمتر از یه بنده انگشت آب میذارم روی شعله، نمک میزنم، بعدش هم مواد رو بهش اضافه میکنم. وقتی کاملا آبش کشیده شد ته قابلمه رو یکم روغن میریزم و مرغامو میچینم توش. بهش یکم زعفرون دم کرده میزنم و با زعفرون ماساژش میدم. بعد هم برنج رو میریزم روش و میذارم رو سوی کم حدود 45 دقیقه دم بکشه. توی این مدت حتما قابلمه رو روی شعله بچرخونین که تدیک مرغتون نسوزه. به به ببین چی شد. حتما درستش کنید، فوق‌العاده خوشمزه میشه.